ساسان که در یک سرزمین بسیار گسترده از هند و چین و خیلی کشورهای دیگه حکمرانی میکردن، 2 پسر داشته به نامهای شاه زمان و شهرباز یا همون شهریاری که رایج تره. و هر دوی این پسرانش بر قسمتی از حکومتش حکمرانی میکرد. اصل داستان از جای اتفاق میفته که شهرباز یا شهریار میخواد که بار سفر ببنده و به دیدن شاه زمان برادرش بره. بعد از اینکه با خدم و حشم تمام بار و بندیل سفرش رو میبندن و به راه میفتن، نیمه راه متوجه میشن که یک جواهری که به عنوان هدیه و سوغات قرار بوده برای برادرش با خودش ببره رو جا گذاشته. بنابراین با چند تن از یاران نزدیکش برمیگردن به قصر. زمانی که شهریار به قصر برمیگرده برای برداشتن هدیه برادرش، میبینه که همسرش با یکی از غلامان در آغوش هم به خواب رفتن. شهریار که از خیانت همسرش بسیار عصبانی میشه، همونجا شمشیر میکشه و بلافاصله هر دوشون رو میکشه. بعد از این خشم و کینه بیشتر و بیشتر تمام وجود شهریار رو فرا میگیره و اون دستور میده تا هر شب یکی از دختران زیبای شهر رو به خدمتش بیارن، اون رو به عقدش در بیارن. و شهریار بعد از گذراندن شبی با اون زن، اون رو در صبحش به قتل میرسونه. همینطور شبها پیش میرن و زنان بیشتر و بیشتری به دست این پادشاه بسیار خشمگین کشته میشن. اوضاع به همین منوال پیش میره تا جایی که تمام زنان از شهر فرار میکنن و یا به دست شهریار کشته میشن. شهریار که همچنان میخواد زنان بیشتری رو هر شب به عقد خودش در بیاره، به وزیر خودش دستور میده تا زنان دیگری رو براش پیدا بکنه. وزیر هم که خودش 2 دختر داشته بسیار بسیار هراسون میشه. وزیر شهریار از دار دنیا 2 دختر به نامهای دنیازاد و شهرزاد داشته که شهرزاد زنی بسیار زیرک و باهوش بوده. زمانی که وزیر هراسون به خونه برمیگرده، شهرزاد نزد پدرش میره و علت این حال پریشونش رو جویا میشه. پدر داستان رو برای شهرزاد تعریف میکنه. شهرزاد به پدرش میگه که
که شهرزاد شهریار رو میبینه ازش درخواستی میکنه. بهش میگه که ای پادشاه، من از دار دنیا خواهری دارم که بسیار برام عزیزه. از اونجایی که امشب قرار جون خودم رو از دست بدم، از تو یک خواسته دارم که برای شب آخر زندگیم اجازه بده که خواهر عزیزم به اینجا بیاد تا من اون رو برای آخرین بار ببینم. شهریار هم قبول میکنه. بنابراین دنیازاد رو نزد شهریار و شهرزاد میاره. شهرزاد که از قبل با خواهرش راجع به این موضوع صحبت کرده بوده، خیالش راحت بوده. زمانی که دنیازاد به اونجا میرسه، خواهرش رو در آغوش میکشه و گریه میکنه. دنیازاد به شهرزاد میگه که از اونجایی که من خوابم نمیبره، ازت خواهش میکنم که برای من قصه ای تعریف کنی تا راحت به خواب برم. شهرزادم میگه که اگر پادشاه اجازه بدن، من برای تو قصه ای تعریف خواهم کرد. شهریار هم که خودش اصلا خوابش نمیومده، با کمال میل پیشنهاد شهرزاد رو قبول میکنه. پس شهرزاد قصه گو قصه اولین شب از 1001 شب رو آغاز میکنه. قصه اینطور روایت شده که بازرگان بسیار موفقی بوده که برای تجارتش به مکانهای مختلفی سفر میکرده. طی یکی از این سفرهاش در راه خسته میشه و تصمیم میگیره تا زیر سایه درختی استراحت کنه. از بین باری که همراه خودش آورده یک قرص نان و چند دونه خرما برمیداره و شروع به خوردن میکنه. بعد از خوردن خرما هسته اون رو پرت میکنه به سمت تنه درخت. در همون لحظه یک دیو بسیار بسیار ترسناک پدیدار میشه و با عصبانیت و خشم به بازرگان میگه لحظه ای که تو اون هسته خرما رو پرت کردی، اون هسته خرما به سینه فرزند من خورد و تو اون رو از بین بردی. حالا به قصاص مرگ فرزند من باید جون تو رو بگیرم. بازرگان شروع به گریه و زاری میکنه و التماس میکنه که دیو اون رو رها کنه. اما دیو میگه که هیچ راهی نیست و
سفر